در سرزمینی دوردست، جایی که بهار با شکوفه‌های رنگارنگ و زمستان با برف‌های افسونگر همراه بود، قلعه‌ای با شکوه میان تپه‌های سبز قرار گرفته بود. در این قلعه دختری زیبا و مهربان به نام سفید برفی زندگی می‌کرد. سفید برفی در کنار نامادریش در قلعه زندگی می‌کرد. ملکه مغرور به زیبایی سفید برفی حسادت می‌کرد و در آینه جادویی همواره به دنبال تایید برتری خودش بود. اما سفید برفی از حسادت و کینه او خبر نداشت. ملکه هر روز در برابر آینه جادویی می‌ایستاد و با غرور می‌پرسید چه کسی زیباترین در این سرزمین است، اما وقتی آینه جواب داد سفید برفی، خشمگین شد. خشم و حسادت ملکه او را وادار کرد تا به شکارچی دستور بده. سفید برفی رو باید ببری جنگل رها کنی. باید یه راه نجاتی پیدا کنم. سفید برفی با ترس از دست شکارچی فرار می‌کند. او که از نقشه ملکه آگاه شده به دل جنگل می‌زند. سفید برفی پس از ساعتها سرگردانی در جنگل کلبه کوچکی را در میان درختان می‌بیند. به سمت درچوبی آن می‌رود، در را می‌زند. سفید برفی وقتی وارد کالبه شد از دیدن کوتوله‌ها تعجب کرد. سپس با اونا آشنا شد و داستان زندگی خودش را تعریف کرد. به کلبه ما خوش اومدی. سفید برفی زندگی جدیدی را در کنار کوتوله‌ها آغاز کرد. ملکه دوباره از آینه پرسید زیباترین کیست؟ آینه پاسخ داد سفید برفی. ملکه متوجه شد که سفید برفی زنده است. او خودش را به شکل یک پیرزن تبدیل کرد. یه گاز کوچیک فقط یه گاز. بعدش ها پوش عزیزم. پیرزن با قدم‌های لرزان در کلبه را کوبید به بهانه پرسیدن آدرس. سفید برفی بی‌خبر از نیرنگ در را باز کرد. هنگام خداحافظی پیرزن با لبخندی فریبنده سیبی سرخ را در دستان او گذاشت. یه سیب سرخ و آبدار برای دختر زیبایی مثل تو. فقط یه گاز بزن عزیزم. سفید برفی پس از آن که سیب را گاز زد بیهوش بر روی زمین افتاد. حیوانات کوچک با نگرانی دور او جمع شده بودند و او را نگاه می‌کردند. کوتوله‌ها تصمیم گرفتند راهی سفر شوند و داروی شفابخش را پیدا کنند. زمان زیادی نداشتند، از میان جنگل‌ها و کوه‌ها گذشتند. نقشه‌ای قدیمی داشتند که آنها را به چشمه جادویی هدایت می‌کرد. کوتوله‌ها با هیجان به شیشه درخشان داروی شفابخش نگاه می‌کنند که با سفر طولانی و پرخطر به چشمه جادویی به دست آوردند. آیا این معجون جادویی می‌تواند سفید برفی را نجات دهد؟ قطره‌ای از معجون طلایی روی لب‌های سفید برفی نشست. لحظاتی بعد چشمانش آرام آرام باز شدند. کوتوله‌ها با چشمانی پر از امید و شادی نفس راحتی کشیدند. از بیدار شدن از خواب جادویی سفید برفی تصمیم می‌گیرد زندگی جدیدی را در کنار کوتوله‌ها آغاز کند. او از گذشته درس می‌گیرد و قدر محبت و دوستی کوتوله‌ها را بیشتر از قبل می‌داند. سفید برفی مسئول پخت غذاهای خوشمزه و آموزش مهارت‌های جدید به کوتوله‌ها می‌شود. او و کوتوله‌ها تصمیم می‌گیرند باغی بزرگ در اطراف کلبه ایجاد کنند تا نه تنها برای خودشان غذا تولید کنند بلکه به حیوانات جنگل نیز کمک کنند. سفید برفی دیگر نیازی به کاخ یا زندگی اشرافی ندارد. او در کنار دوستان کوتوله‌اش در آرامش و سادگی زندگی می‌کند که پر از عشق، همکاری و خوشبختی واقعی است. سفید برفی پس از مرگ ملکه بدجنس به کاخ برمیگردد و با شاهزاده جوانی ازدواج می‌کند.